گاهی یک نفر با یک حرف، با یک رفتار یا حتی با یک بی‌توجهی حال ما را خراب می کند. یک حرف ساده می زند اما همان حرف ساعتها در دل ما می ماند و بعد همان یک حرف را بارها در ذهن خود تکرار می کنیم. هر بار که به یادش می آوریم دوباره ناراحت می شویم. گاهی حتی کسی که ما را ناراحت کرده زندگی خودش را ادامه داده و شاید اصلاً به آن حرف فکرم نکند، اما ما هنوز همان حرف را با خود حمل می کنیم. خود را خسته می کنیم، خود را اذیت می کنیم، شبها روزها به آن فکر می کنیم. اما امروز می خواهم یک چیز را به شما بگویم. هر حرفی که کسی درباره شما گفته ارزش این را ندارد که آرامش خود را به خاطرش از دست بدهید. اگر کسی به شما بی احترامی کرده، این به این معنی نیست که شما بی ارزش هستید. اگر کسی قدر شما را ندانسته، ارزش شما کم نشده است. اگر کسی با شما درست رفتار نکرده، لازم نیست تمام روز خودتان را با فکر کردن به آن رفتار خسته کنید. بعضی آدم ها ممکن است حرفایی بزنند که ما را زخمی کند، اما شما مجبور نیستید آن حرف ها را هر روز دوباره در ذهن خود تکرار کنید. گاهی باید به خود بگوییم من این حرف را شنیدم، ناراحت شدم، اما دیگر نمیخواهم تمام روزم را به خاطر آن خراب کنم. این به معنی این نیست که ناراحتی شما مهم نیست. نه، احساس شما مهم است، اما آرامش شما هم مهم است. اگر یک نفر امروز شما را ناراحت کرده، اجازه ندهید همان یک نفر تمام روز شما را از خودتان بگیرد. ذهنتان را از آن موضوع دور کنید. نه برای این که مشکل را نادیده بگیرید، نه، برای این که خودتان را بیشتر از این خسته نکنید. گاهی ما به آدم هایی که به ما بی احترامی کرده چیزی بدهکار نیستیم. حتی جواب دادن هم همیشه ضروری نیست. گاهی بهترین جواب این است که آرامش خود را حفظ کنیم و راه خود را ادامه بدهیم. همه آدم ها قرار نیست ما را بفهمند. همه قرار نیست قدر ما را بدانند. همه قرار نیست با ما همان قسم رفتار کنند که ما با آنها رفتار می کنیم. و این واقعیت زندگی است. شما نمی توانید رفتار همه مردم را کنترل کنید، اما می توانید تصمیم بگیرید که رفتار آنها چقدر روی آرامش شما تاثیر بگذارد. اگر کسی شما را ناراحت کرده، برای چند لحظه از آن موضوع فاصله بگیرید. بروید یک جای دیگر، یک کار دیگر انجام دهید. ذهن خود را درگیر چیزی کنید که برایتان مفید است. گاهی وقتی ذهن ما بیکار است، همان حرف دوباره برمیگردد. اما وقتی دستها و ذهن ما مشغول یک کار مفید باشد، کم کم توجه ما از آن موضوع فاصله میگیرد. پس اگر امروز کسی با حرف یا رفتار شما را ناراحت کرده، تمام روز خود را به او ندهید. او حرف خودش را زد، اما شما هنوز حق دارید روز خود را زندگی کنید. حق دارید بخندید، حق دارید آرام باشید، حق دارید کارهای خود را انجام بدهید. پس آرامش خود را انتخاب کنید. خودتان را مشغول چیزهای خوب کنید و به زندگی خود ادامه بدهید، چون شما برای زندگی کردن آمدهید، نه برای اینکه تمام عمرتان را درگیر حرفای مردم کنید.